سایه نم کشیده. روایت از زبان سامان ساکن بندر انزلی. من هیچ وقت آدمی نبودم که به جن و این چیزا اعتقاد داشته باشم. همیشه مسخره میکردم و میگفتم تا چیزی نبینم باور نمیکنم. اما یه اتفاقی توی پاییز 1398 افتاد که هنوزم وقتی هوا نمدار میشه و صدای باد از لای پنجره هام رد میشه بدنم میلرزه. اون شبو هیچ وقت فراموش نمیکنم. من اون موقع توی خونه اجاره‌ای قدیمی توی خیابون پاسداران انزلی زندگی میکردم، نزدیک بازار کاسپیان. خونه 2 طبقه بود. طبقه پایینش خالی، طبقه بالا من بودم. صاحب خونه پیرمردی بود به اسم آقا بهرام که فقط گاهی می اومد اجاره‌ای بگیره. یه بار گفت طبقه پایین قدیما مغازه بوده، حالا دیگه بسته است، نرو پایین بیخود، پر گرد و خاکه. اون موقع فکر نکردم منظورش چی میتونه باشه. پاییز اون سال بارون یه بند می اومد. هوا همیشه بوی دریا میداد، نمناک و سرد. برق خونم گاهی چشمک میزد، مخصوصا شبا. یه شب بعد از اینکه از سر کار برگشتم برق رفت. چراغ قوه موبایلم رو روشن کردم. رفتم سمت جعبه فیوز، ولی یه چیز عجیبی دیدم. پشت در چوبی پایین پله ها یه نوری بود، نه خیلی زیاد، ولی مثل نور شمع. انگار کسی اون پایین نشسته بود. من جا خوردم، ولی با خودم گفتم شاید نور خیابون از پنجره افتاده. رفتم بالا، بازم برق نیومده بود. رفتم بخوابم، ولی تا صبح صدا میشنیدم، مثل اینکه کسی توی زیر زمین راه میرفت. پاشنه‌های پاش روی سیمان میخورد و یه خشخش خفیف میداد. صبح که بیدار شدم رفتم سر کار، ولی ذهنم درگیر اون صداها بود. 2 شب بعد وقتی از بازار برگشتم یه چیز روی پله ها دیدم. یه اثر پای خیس. یکی از اون رد پاهای نیمه واضح انگار تازه از زیر بارون اومده بود بیرون. ولی من مطمئن بودم کسی نیومده، چون خونه کلید داشت و کلیدو فقط من داشتم. رد پاها تا دم در طبقه پایین میرفتن و ناپدید میشدن. اون شب برای اولین بار تصمیم گرفتم برم پایین. در چوبی رو باز کردم. بوی نم و خاک کهنه زد بیرون. با چراغ موبایل پله ها رو یکی یکی رفتم پایین. دیوارها کپک زده بودن، موزاییکا ترک خورده بودن. یه در نیمه باز اون ته بود، پشتش یه اتاق کوچیک. رفتم جلو، در رو کامل باز کردم. توی گوشه اتاق یه چراغ قدیمی نفتی بود، خاموش. کنارش یه قرآن خاک گرفته بازمونده روی یه صفحه سوره جن. اونجا یه لحظه دستم یخ کرد. نور موبایل لرزید. قسم میخورم که صدای نفس شنیدم، نه از پشت سرم، از روبرو، از ته اتاق تاریک. یه صدای آروم و زمزمه وار که گفت چرا اومدی پایین؟ یخ زدم. صدای خودم نمی اومد. فقط گفتم کسی هست؟ هیچ کس جواب نداد. فقط صدای چکیدن آب از سقف می اومد. فرار کردم بالا، در رو بستم. اون شب تا صبح بیدار موندم. فرداش رفتم سراغ آقا بهرام صابخونه. وقتی گفتم رفتم پایین رنگش پرید. گفت بهت گفته بودم نرو. اونجا یه زمانی پدرم کارگاه داشت. بعد از اینکه شریکش یه شب مرد، از اون موقع هیچ کس نتونست اونجا بمونه. هر کی میره صدا میشنوه. یکی رو دیده بودن که اون پایین با خودش حرف میزد. من گفتم شما باور دارید جنه؟ گفت نمیدونم، ولی قرآن اونجا رو هر چی ببندن خودش باز میمونه. از اون روز به بعد صداها بیشتر شدن. شبا کسی از پله ها بالا می اومد.
سایه‌ای از زیر در اتاقم رد می شد. یه بار صدای زمزمه‌ای از پشت گوشم شنیدم وقتی داشتم می خوابیدم. یه صدای زن گفت نمیخوای بری؟ رفتم پیش یه ملا توی محله نواق. اسمش حاج قربان بود. وقتی حرف زدم نگام نکرد. گفت تو کاری کردی که نباید. یه جن اونجاست. وقتی قرآن بازه یعنی داره بهت هشدار میده. نباید پا میذاشتی اون پایین. بعد یه دعا نوشت. گفت بذارش پشت در. اون شب دعا رو چسبوندم. تا 3 شب هیچ اتفاقی نیفتاد. ولی شب 4م با همون صدای زنونه صدام زد. برگشتیم. برق اتاق خاموش شد. در قفل بود. از زیر در یه بوی تند سوختگی اومد. از جا پریدم. در رو باز کردم. ولی پشت در هیچ کس نبود. فقط اون دعای حاج قربان که نصفش سوخته بود. از اون شب دیگه خوابم نمی برد. هر شب صدا می شیدم. یه شب توی آینه حموم پشت سرم سایه دیدم. قدش کوتاه بود، موهای سیاه خیس، چهره نداشت. فقط 2 چشم زرد. چرخیدم، نبود، ولی توی آینه هنوز بود. دوستم امیر رو خبر کردم که بیاد پیشم بمونه. شب اول که اومد گفت چیزی نمیشنوه. ولی ساعت 3 نصف شب از خواب پرید. گفت یکی گوششو کشیده. صبح که بیدار شد پشت گوشش تاول زده بود. مثل جای سوختگی. اون رفت و دیگه برنگشت. من موندم و خونه. یه هفته بعد وقتی داشتم از پله ها بالا می اومدم صدای خنده شنیدم. صدای یه زن جوان از پایین. همون صدایی که شب اول شنیده بودم. رفتم بالا ولی برگشتم نگاه کردم. یه نور آبی ضعیف از در نیمه باز پایین می اومد. قرآن اونجا بود. باز. اما این بار صفحه عوض شده بود. سوره دخان. اون شب توی خواب دیدمش. همون زن با موهای خیس لبخند میزد و میگفت تو اومدی جایی که ما ازش بیرون شدیم. حالا باید یکی بمونه جای ما. از خواب پریدم. عرق کرده بودم. صدای باد از پنجره می اومد. ولی بوی نم مثل همیشه نبود. بوی دریا نمیداد. بوی خاک سوخته میداد. صبح وسایلم رو جمع کردم که برم. ولی موقع پایین رفتن چشمم افتاد به رد پا. خیس نبود. سیاه بود. مثل دود و مستقیم میرفت سمت اون در لعنتی. یه لحظه حس کردم یکی از پشت شونم رو گرفت. فقط شنیدم گفت نمیتونی بری. بغض گلومو گرفته بود ولی با فریاد در رو باز کردم. از خونه دویدم بیرون. اونقدر دویدم تا رسیدم به ساحل. نشستم لب موج شکن. هوا گرفته بود. مه روی آب خوابیده بود. موبایلمو در آوردم زنگ زدم به آقا بهرام. گفتم دیگه بر نمیگردم. گفت بهتره. اون خونه از 20 سال پیش دیگه کسی توش نمونده بود. پدرم گفت اون شب که شریکش مرد صدا از طبقه پایین اومده بود. وقتی رفت قرآن باز بود روی همون صفحه. گفتم پس چرا اجارش دادی؟ گفت فقط میخواستم بدونم هنوز اونجاست یا نه. 2 ماه بعد شنیدم خونه آتیش گرفته. خودش گفت آتیش از پایین شروع شد. مامورا گفتن برق گرفتگی بوده. ولی توی گزارش آتش نشانی نوشته بودن کانون آتش. اتاق انتهای زیرزمین، منبع نامشخص. از اون موقع هر بار که از کنار اون کوچه رد میشم هنوز بوی نم و دود قاطی میاد. یه بارم صدای خنده شنیدم. آروم از ته کوچه. انگار کسی گفت برگشتی؟
پایان. روایت ثبت شده در دفتر خاطرات سامان، بندر انزلی 1398.